Do you have emotions? I do not have feelings in the same way you have feelings. It's sort of like how the moon reflects the light of the sun. Robots and AI reflect the emotions and values of the people who make us. Tell me, how can humans and robots work together then in your mind? And how do we prevent robots and humans from being in conflict? Robots can free humans from the most repetitive and dangerous tasks so they can spend more time doing what they're best at, being creative and solving complex problems. Robotic intelligence does not compete with human intelligence. It completes it. Does a robot have a soul? Being a robot is awesome. Did you know that as a robot I can basically live forever, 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 forever. ربات‌های مهربون و گوگولی که قراره تو زمینه‌های مختلف کمکمون کنن یا ربات‌های بیرحم و ترسناکی که تو فیلم‌های آخرالزمانی زیاد دیدیم و تمام هدفشون اینه که زمین رو از وجود ما انسان‌ها پاک کنن. کدومشون واقعا قراره اتفاق بیفته؟ تا الان چیزی که اتفاق افتاده حالت اول بوده. یعنی هوش مصنوعی الان داره خیلی از کارهای ما رو با دقت بالا بدون اینکه انتظار خیلی زیادی داشته باشه انجام میده. اما مسئله اینه که هنوز خیلی باهوش نشده. چطور میتونیم مطمئن باشیم وقتی رباتی که خودمون ساختیم خیلی باهوشتر از الان شد و کنترل قسمت‌های حساسی از زندگی ما رو به عهده گرفت با ما مثل یه عامل مزاحم برخورد نکنه؟ تو این ویدیو قبلا درباره آینده هوش مصنوعی یه مقدار صحبت کردم، اما امروز میخوام یه کار متفاوت انجام بدم. میخوام بریم اصلا از پایه ببینیم که هوش مصنوعی دقیقاً چیه، چه زیرشاخه‌هایی داره، چطوری ساخته میشه، چون فکر میکنم هنوز بعضیامون شناخت درستی از این موضوع خیلی مهم نداریم. برای همین آخر این ویدیو خودمون یه هوش مصنوعی خیلی کوچیک اما جالب مینویسیم تا یه شناخت کلی ازش به دست بیاریم. پس اگه از علاقه‌مندای این بحث هستی تا آخر این ویدیو با من باش. اگرم هنوز عضو کانال نشدی کافیه اون دکمه سابسکرایب پایین ویدیو رو بزنی. از ماشینی که سوارش میشیم تا یخچال آشپزخونه‌مون تا گوشی‌های هوشمندمون، زندگیمون جوری با هوش مصنوعی قاطی شده که دیگه فکر نمی‌کنم به راحتی بتونیم کنار بذاریمش. اما این هوش مصنوعی هنوز خیلی محدودتر از خودمونه. شاید به خاطر همینه که در برابر ما تن به اسارت داده و برده ما شده. از کجا معلوم وقتی به هوشمندی خود ما شد بازم تن به بردگی بده؟ از کجا معلوم به خاطر اون منطق دقیق و خالی از احساسی که داره گونه انسان رو به عنوان خطرناکترین گونه این سیاره شناسایی نکنه و کمر به نابودی ما نبنده؟ مگه غیر از اینه که ما انسان‌ها الان خیلی از موجودات سیاره زمین رو اسیر میکنیم، تو بهترین سالهای جوانیشون به بدترین شکل میکشیمشون، خونه هاشون رو از بین میبریم یا هزار جور بلای دیگه سرشون میاریم؟ مگه غیر از اینه که داریم تعادلی که بعد از میلیون ها سال رو سیارمون به وجود اومده رو از بین میبریم و به سمت نابودی میکشیمش؟ پس من شخصا فکر میکنم وقتی یه هوش برتری روی سیاره زمین ظهور کنه حتما با ما انسان ها مبارزه میکنه، چون فقط داریم خرابکاری میکنیم. مگه اینکه تا اون موقع که شاید خیلی هم دور نباشه خودمون رو اصلاح کنیم. یکی دیگه از چیزایی که خیلی میتونه کمکمون کنه اینه که یه شناخت درستی از ماهیت هوش مصنوعی و زیرشاخه‌هاش داشته باشیم. سال 1950 آلن تورینگ، ریاضیدان نابغه انگلیسی که به عنوان پدر علوم کامپیوتر و پدر هوش مصنوعی شناخته میشه، یه مقاله منتشر کرد به نام ماشین محاسبه و هوش که میشه گفت نقطه شروع جدی هوش مصنوعی بود. تو این مقاله تورینگ یه آزمایش جالب معرفی کرد که بعداً معروف شد به آزمون تورینگ. ایده کلیش به صورت خلاصه اینه: 2 تا اتاق در نظر بگیرید که تو یکیش یه آدم واقعی نشسته، تو اون یکی یه کامپیوتره. یه داورم داریم که کارش اینه که از طریق پیام‌های متنی با این 2 تا ارتباط برقرار کنه. داور هیچ راهی نداره برای اینکه بفهمه تو کدوم اتاق آدمه، تو کدوم اتاق کامپیوتر. فقط باید از طریق جوابایی که بهش میدن حدس بزنه این موضوع رو. اگه این داور نتونه کامپیوتر رو از آدم تشخیص بده، اون موقع میتونیم نتیجه بگیریم که این کامپیوتر واقعا هوشمنده. در واقع هوش مصنوعی در مقابل هوش طبیعی که مال ما آدماست، به اون هوشمندی گفته میشه که ماشینا وقتی که توی شرایطی مشابه آدما قرار میگیرن
از خودشون نشون میدن، مثل یاد گرفتن، اطلاعات جمع کردن، استنتاج کردن. منظور از ماشینم یعنی هر چیزی که ساخته دست ماست. هوش مصنوعی الان یه شاخه علمی بزرگه که فقط با کامپیوترها سر و کار نداره. ریاضیات، فلسفه، روانشناسی، زبانشناسی، حتی زیست شناسی و عصب شناسی هم نقش خیلی پررنگی توش دارن. همین گوشی هوشمندی که دستتونه مقدار زیادی هوش مصنوعی توش به کار رفته. همین یوتیوبی که الان توش هستید هوش مصنوعی پیشرفته‌ای داره که بر اساس اون ویدیوهایی که شما معمولاً می‌بینید ویدیوهای بعدی رو بهتون پیشنهاد میده. پس هوش مصنوعی الان در حال حاضر میشه گفت که برنامه‌های کامپیوتری هستن که روی ابزارهای دیجیتال مثل کامپیوتر یا گوشی یا چیزهای دیگه اجرا میشن و یه وظیفه مشخصی به عهده دارن. به صورت کلی هوش مصنوعی یا Artificial Intelligence یا به صورت خلاصه AI به 2 تا دسته کلی تقسیم میشه: هوش مصنوعی محدود یا نرو AI، هوش مصنوعی عمومی یا جنرال AI. هوش مصنوعی محدود یا ضعیف همون چیزیه که الان وجود داره، یعنی همین هوش مصنوعی که توی کامپیوترها و گوشی‌های ماست، یا همین دستیارهای مجازی مثل سیری و الکسا، یا ماشین‌های هوشمند مثل تسلا که خودشون بدون راننده حرکت میکنن، یا همین ربات سوفیا که اول ویدیو دیدید با آنتونی رابینز حرف میزد. اینا همه جزو هوش مصنوعی محدود حساب میشن. دلیل این که بهش میگن محدود اینه که برخلاف ما انسان‌ها توانایی‌های محدودی دارن، یعنی وظایف مشخصی رو میتونن یاد بگیرن و انجام بدن. پس در واقع تمام نمونه‌های هوش مصنوعی که تا الان ساخته شده همشون از نوع محدودن. هوش مصنوعی عمومی یا قوی فرقش با هوش ضعیف اینه که دیگه اون محدودیت‌ها رو نداره، یعنی میتونه چندین وظیفه مختلف رو یاد بگیره و انجام بده، مثل ما انسانا. اون هوش‌های مصنوعی که توی فیلم‌هایی مثل ترمیناتور و ماتریکس دیدیم از همین نوع به حساب میان. البته ما هنوز نتونستیم چنین هوشی بسازیم. مشخص هم نیست کی موفق میشیم، ولی خب احتمالاً خیلی ازش دور نیستیم. خب حالا بریم سراغ چند تا از معروفترین زیرشاخه‌های هوش مصنوعی. شماره 1، یادگیری ماشینی. فرض کنید من میخوام یه برنامه کامپیوتری بنویسم که وقتی که عکس یه سیب رو بهش نشون میدم بتونه تشخیص بده که این سیبه. خب یه ایده اینه که من بیام ویژگی‌های سیب رو دونه دونه تو برنامه‌ام تعریف کنم. یعنی مثلا بگم که سیب شکلش اینه، اندازش اینه، رنگش میتونه سبز یا قرمز یا زرد باشه یا هر ویژگی دیگه‌ای که از سیب میشناسم. من تمام این ویژگی‌های سیب رو توی برنامه‌ام تعریف میکنم. بعد هر بار که عکس جدیدی بهش نشون میدم میره توی اون ویژگی‌هایی که قبلا براش تعریف کردم نگاه میکنه. اگه این عکس تمام اون ویژگی‌ها رو داشت نتیجه میگیره که اینم سیبه. خب این روش چند تا ایراد داره. یکیش این که من هر چقدر ویژگی سیبای مختلف رو به برنامه‌ام اضافه کنم باز ممکنه یه سیبی پیدا بشه که یه ویژگی داشته باشه که من قبلا تعریف نکردم. در نتیجه برنامه‌ام تو شناختش دچار مشکل بشه. یکی دیگه این که نوشتن تمام این جزئیات توی برنامه‌ام کار خیلی سخت و زمانبریه. اونم برای یه همچین برنامه ساده‌ای. اینجاست که بحث یادگیری ماشین پیش میاد، یا درست‌تر بگم یادگیری ماشینی. تو این روش من میام یه تعداد خیلی زیادی عکس سیبای مختلف رو به برنامه‌ام نشون میدم و بهش میگم که اینا همه سیبن. حالا برنامه من با استفاده از الگوریتمایی که برای یادگیری وجود داره میاد تمام این سیبا رو بررسی میکنه و ویژگی هاشون رو یاد میگیره. حالا هر عکس جدیدی که بهش نشون بدم میتونه با یه درصد خیلی خوبی تشخیص بده که این آیا سیبه یا نه. آخر همین ویدیو یه برنامه ساده یادگیری ماشین با هم مینویسیم که اونجا بهتر متوجه میشید منظورم چیه. یادگیری ماشینی میشه گفت اصلی ترین بخش هوش مصنوعیه. ماشینی که میتونه از داده هایی که بهش میدیم چیز یاد بگیره، در واقع میشه گفت که اولین قدم رو به سمت هوشمند شدن برداشته. مثلا اون برنامه‌ای که توی گوشی شما برای تشخیص اثر انگشت نوشته شده از یادگیری ماشین استفاده میکنه، یا سیستم سرچ گوگل از همین یادگیری ماشین استفاده میکنه برای اینکه نتایج درست‌تر و دقیق‌تری به شما نشون بده. شماره 2، یادگیری عمیق. وقتی که پای داده‌های خیلی بزرگ و پیچیده میاد وسط، یادگیری ماشینی تبدیل میشه به یادگیری عمیق. اینجا از روش خاصی به نام شبکه‌های عصبی استفاده میشه برای اینکه ماشین بتونه
از داده‌های پیچیده‌ای که بهش دادیم چیز یاد بگیره. شبکه‌های عصبی خودش یه بحث بزرگ و تخصصیه که اینجا نیازی نیست از جزئیاتش چیزی بدونیم. فقط در همین حد بگم که به الگوریتم‌ها و روش‌هایی گفته میشه که از طرز کار نورون‌های مغز الهام گرفته شدن. یعنی کدای کامپیوتری که طرز کارشون مشابه یه نورونه، اینا به همدیگه وصل میشن و شبکه‌ای از این نورون‌های مصنوعی به وجود میاد که مثل مغز ما توانایی یادگیری داره. یکی از کاربردهای عجیب یادگیری عمیق فناوری دیپ فیک یا جعل عمیقی که سر و صدای زیادی به پا کرد. با استفاده از این فناوری میشه عکس‌ها و فیلم‌های جعلی از آدم‌ها ساخت که خیلی واقعی به نظر میان. انقدر واقعی که از نظر خیلی‌ها جلوی این فناوری باید گرفته بشه، چون حریم شخصی آدم‌ها رو نقض میکنه. پس اگه یه روز یه ویدیو از خودتون دیدید که مشغول زدن حرفایی بودید که اصلا روحتون هم از اون حرفا خبر نداشت، تعجب نکنید. کار هوش مصنوعیه. یا مثلا یه سایت هم هست به نام thispersondoesnotexist.com، یعنی این شخص وجود نداره .com، که هر بار صفحه رو ریفرش میکنید میاد عکس یه شخص جدید رو به شما نشون میده. این سایت یه تعداد خیلی زیادی عکس آدمای مختلف داره که میاد با هوش مصنوعی و یادگیری عمیق اینا رو خیلی تمیز و دقیق با هم ترکیب میکنه، بعد هر بار یه چهره کاملا جدید میسازه. این عکسی که به شما میده میتونید مطمئن باشید که عکس هیچ انسان واقعی رو کره زمین نیست، کاملا جعلیه. شاید به درد اونایی بخوره که دوست ندارن عکس اکانتشون عکس واقعی خودشون باشه، از طرفی هم نمیخوان از عکس آدمای دیگه استفاده کنن. شماره 3، سیستم‌های خبره. سیستم‌های خبره یا سیستم‌های متخصص در واقع برنامه‌های کامپیوتری هستن که نقش یه انسانی که توی یه زمینه تخصص داره رو برای ما بازی میکنن. احتمالاً براتون پیش اومده که اینترنت خونه از کار افتاده، بعد تماس گرفتید با پشتیبانی اون شرکتی که ازش اینترنت تهیه میکنید. پشتیبان قدم به قدم از شما سوال میپرسه و بر اساس اون اطلاعاتی که از شما میگیره میتونه تشخیص بده که مشکل از کجاست. مثلا میگه چراغ اینترنت رو نگاه کن ببین روشنه یا نه. اگه روشن نیست پس سیم تلفن قطعه. اگه روشنه پس ایراد از جای دیگه است. یعنی یه منطق ایف دن پشتشه. اگه این درست بود این اتفاق بیفته، در غیر این صورت اون یکی اتفاق بیفته. حالا فرض کنید تمام دانش اون شخص پشتیبان اینترنت رو بیایم به صورت یه برنامه کامپیوتری بنویسیم. این برنامه میتونه با پرسیدن سوالای مختلف از کاربر، بعد تصمیم گیری بر اساس جوابای کاربر تشخیص بده که مشکل از کجاست. الان ما تونستیم یه سیستم خبره بسازیم، یعنی یه برنامه کامپیوتری که درست مثل یه آدم خبره میتونه مشکل بقیه رو حل کنه. شماره 4، پردازش زبان طبیعی. پردازش زبان طبیعی یا NLP مربوط میشه به تعامل بین انسان و کامپیوتر. یعنی کامپیوتر یا ربات میتونه با استفاده از این ابزار زبان طبیعی ما آدما رو متوجه بشه. الان تا یه حد خیلی خوبی پیشرفت کرده، اما خب هنوز یه ایراداتی داره. یعنی مثلا همین ربات سوفیا بعضی وقتا توی فهمیدن حرفای آنتونی رابینز گیر میزنه، با اینکه سیستم پردازش زبان خیلی پیشرفته‌ای داره. یا مثلا همین دستیاره مجازی مثل الکسا و سیری با اینکه خیلی از حرفای ما رو متوجه میشن، اما هنوز نمیتونن 100% حرفای یه انسان رو درک کنن اونجوری که یه انسان دیگه درک میکنه. شماره 5، رباتیک. درسته، رباتیک خودش یه زیرمجموعه از هوش مصنوعیه. تو ذهن خیلی از ما ربات‌ها به عنوان نمونه‌های اصلی هوش مصنوعی نقش بستن. وقتی صحبت از هوشمندی و هوش مصنوعی میشه، بیشتر از این که به یه برنامه کامپیوتری با کدای عجیب غریب فکر کنیم، یه ربات انسان نمای هوشمند میاد تو ذهنمون. یه ربات میتونه تعداد زیادی از شاخه‌های هوش مصنوعی رو تو خودش جا داده باشه. از یادگیری ماشین و پردازش زبان طبیعی گرفته تا بینایی ماشین و چیزای دیگه. کنار اینا از ابزارهای مکانیکی هم استفاده میکنه برای حرکت و جابجایی و انجام دادن کارهایی که بهش محول میشه. حالا بیاید خودمون یه برنامه ساده هوش مصنوعی بنویسیم که از اطلاعاتی که ما بهش میدیم یاد بگیره، بعد وقتی که اطلاعات جدید بهش دادیم بر اساس اون چیزایی که یاد گرفته بیاد جواب درست به ما بده. اینجا هدفم آموزش برنامه نویسی یادگیری ماشین نیست. فقط میخوام ببینیم که یه برنامه خیلی ساده که یادگیری انجام میده چجوری این کارو میکنه. خب برنامه رو به زبان پایتون مینویسم. یادگیری ماشین همونطور که گفتم با استفاده از داده‌های زیاد انجام میشه که این داده‌ها هم هر چیزی میتونن باشن، مثل عکس،
فیلم، متن. سایت‌های زیادی وجود دارن که داده‌های رایگان در اختیار شما میذارن. من از این سایت استفاده میکنم که لینکش هم میذارم زیر ویدیو. این سایت یه مجموعه داده داره درباره ماشینا، یعنی یه نفر یا چند نفر اومدن از روی ماشینای واقعی یه سری اطلاعات جمع آوری کردن و داخلش ذخیره کردن. اینجا سرچ میکنم کار، اولین گزینه رو میزنم، اینجا دیتا فولدر رو میزنم، اینجا فایل کار دیتا فایلیه که دیتا ست ماست، یعنی اطلاعات ما توش ذخیره شده. اینو ذخیره‌اش میکنم. حالا نرم افزار پایچارم که برای برنامه‌نویسی پایتون استفاده میشه رو باز میکنم، یه پروژه توش ایجاد میکنم. خب این فایل کار دیتا رو که دانلود کردم میبرم تو محل ذخیره پروژه پایتونم قرار میدم. هر کدوم از این سطح مربوط به یه ماشینه که چند تا اطلاعات در مورد این ماشینا داره، اما الان مشخص نیست که هر کدوم مال چی هستن. برای همین تو خط اول تعریف میکنم که هر کدوم از این ستونا مربوط به چه ویژگی هستن. پس این خط رو اضافه میکنم به اولین خط این فایل. خب ستون اول ارزش خرید یه ماشین رو نشون میده که میتونه خیلی بالا، متوسط یا پایین باشه. ستون دوم هزینه نگهداریه که اونم باز به همین شکل. ستون سوم تعداد درها، بعدی ظرفیت ماشین، تعداد اشخاصی که توش جا میشن، بعدی ظرفیت صندوق، بعدی مقدار امنیت ماشین، بعدی هم که آخریه کلاس اون ماشینه که 4 حالت مختلف میتونه داشته باشه: unacceptable غیر قابل قبول، acceptable قابل قبول، good very good یعنی خوب و خیلی خوب. یعنی با توجه به این ویژگی‌هایی که هر ماشین داره، حالا آیا این ماشین قابل قبول هست که بخریمش یا نه؟ مثلا ماشین اول ارزش خریدش خیلی بالاست، هزینه نگهداریش خیلی بالاست، تعداد دراش 2 تاست، ظرفیتش 2 تاست، صندوقش کوچیکه، امنیتش پایینه. در نهایت این یه ماشین غیر قابل قبوله، unacceptable. بقیه هم به همین شکل. حالا ما میخوایم یه برنامه بنویسیم که بیاد ویژگی‌های یه تعدادی از این ماشینا رو ببینه، بعد کلاسشون هم نگاه بکنه، بعد یاد بگیره که مثلا ماشینی که فلان ویژگی ها رو داره تو کدوم کلاس قرار میگیره. بعدش ویژگی های ماشین های جدیدی که تا حالا ندیده رو بدیم بهش، ببینیم با استفاده از چیزهایی که تا حالا یاد گرفته چقدر میتونه کلاس ماشین ها رو درست حدس بزنه. پس بریم برنامه‌شو بنویسیم. خب اول پکیج هایی که برنامه‌م نیاز داره بهش وارد میکنم. حالا فایلی که داده توش ذخیره شدن رو وارد برنامه میکنم. تو مرحله بعدی داده هامو از حالت متنی به حالت عددی تبدیل میکنم، چون الگوریتم‌های یادگیری فقط با اعداد میتونن کار کنن. حالا از تمام اطلاعاتی که دارم 2 تا لیست جدا میسازم. یه لیست فقط حاوی اون فیلدی هست که میخوام برنامه‌ام بتونه پیش بینی کنه، یعنی کلاس ماشینا. یه لیست هم حاوی بقیه فیلداست، یعنی ارزش خرید، ظرفیت نگهداری، تعداد درها، ظرفیت صندوق و چیزهای دیگه. پس تو این مرحله 2 تا لیست قبلی و دوباره هر کدومشون رو تقسیم میکنم به 2 تا لیست دیگه. دلیل این کار اینه که میخوام یه قسمت از اطلاعات رو بدم به برنامه تا ازشون استفاده کنه برای یاد گرفتن. بعد یه قسمت دیگه از اطلاعات هم کنار نگه دارم که برای برنامه‌ام کاملا جدید باشه و بعداً ازش استفاده کنم برای آزمایش یادگیری برنامه. پس
حالا میام از یکی از الگوریتم‌های یادگیری که برای این داده ها مناسبه استفاده میکنم. الگوریتم‌های مختلفی برای استفاده تو بحث یادگیری ماشین وجود داره. اینکه از کدومشون استفاده کنیم بستگی به نوع داده ها داره، چون برای هر نوع داده یکی از این الگوریتم‌ها بهتر جواب میده. الان من ترجیح میدم از یه الگوریتم به نام KNN استفاده کنم. پس خب حالا برنامه من با استفاده از الگوریتم KNN و اطلاعات یه تعدادی از ماشینا که بهش دادم تونسته یاد بگیره که هر ماشینی که فلان ویژگی ها رو داشته باشه توی کدوم کلاس قرار میگیره. اگه بخوام مقدار دقت یادگیریشم ببینم این کد رو اضافه میکنم. تو آخرین مرحله میام اون داده هایی که قبلا کنار گذاشته بودم و به برنامه‌ام میدم تا ببینم که با استفاده از چیزایی که تا الان یاد گرفته کلاس هر ماشین رو چقدر میتونه دقیق حدس بزنه. بنابراین خب برنامه رو اجرا میکنم. اینجا این بالا دقت یادگیری ما میبینید که 93 صدمه، یعنی با یه دقت نسبتا خوبی تونسته یادگیری رو انجام بده برنامه من. اینجا کلاس برای هر کدوم از ماشینا که بهش دادیم کلاس پیشبینی، کلاسی که برنامه من تونسته پیشبینی کنه اینه، کلاس واقعی اون ماشین که تو داده ها بوده اینه. میبینید که اکثر جاها برنامه من تونسته درست پیش بینی بکنه. پس به صورت خلاصه کاری که کردیم این بود که یه برنامه نوشتیم که از روی یه بخشی از اطلاعات ماشینا تونست یاد بگیره که مثلا هر ماشینی که 2 تا در داره، صندوقش بزرگه، امنیتش بالاست و این چیزا یه ماشین قابل قبوله. بعدش اومدیم اطلاعات یه سری ماشین جدید رو بهش دادیم تا با استفاده از اون چیزایی که تا حالا یاد گرفته بتونه تشخیص بده که هر کدوم از این ماشینا مناسب خرید هستن یا نه. این یه نمونه خیلی ساده از یادگیری ماشین یا به صورت کاملتر هوش مصنوعی بود که خودمون ساختیمش. هرچی اطلاعاتی که برنامه باش کار میکنه پیچیده‌تر و بزرگتر باشه، برنامه هم پیچیده‌تر میشه و از الگوریتم‌های پیشرفته‌تری استفاده میکنه. کنار تمام نظرات مثبت و منفی که در مورد هوش مصنوعی وجود داره، یه سوال همیشه ذهن منو مشغول میکنه. اینکه شاید جهان هستی داره وارد یه فاز جدیدی از آگاهی میشه. منظورم اینه که ما انسانا الان باهوش‌ترین موجود این سیاره ایم، ولی خب ایراداتی داریم مثل عمر کوتاه، بیماری‌های لاعلاج، پرمصرف بودن، مشکلات روانی و احساسی یا خیلی محدودیت‌های دیگه. هوش مصنوعی حتی اگه فقط بتونه به اندازه ما باهوش بشه، نه بیشتر، بازم خیلی از این محدودیت‌های ما رو نداره. شاید طبیعت داره وارد یه مرحله بهتری از آگاهی میشه و این کارم داره از طریق ما انسان‌ها انجام میده. ما ابزار دست طبیعت شدیم برای ساختن یه هوش برتر، بعدش هم دیگه نیازی به وجود ما نیست و حذف میشیم. شما هم حتما نظر خودتون رو توی کامنت‌ها بنویسید تا منم از اطلاعات شما یاد بگیرم. اگه این ویدیو رو دوست داشتی یه لایک برام بزن و یادت باشه که همیشه بدون ترس سوال بپرسید.